بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین، در پالی فامیلکایتان خوش و آرام باشین. آمدیم که باز یک چند کلمه سویدنی بخوانیم. شروع میکنیم درس خود از جنتری. کدام ماست ایما؟ ایما از یونی. کدام سال است؟ 2020 2020. ماه بعدی از یولی و ماه گذشته بود می. اینجا روزهای هفته است: مانداگ، تیسداگ، اونسداگ، توشداگ، فریداگ. و 2 روزم رخصتی است، در خانه هستیم: لورداگ و سونداگ. امروز کدام تاریخ است؟ امروز است جمعه، فریدا و 26 یونی. درست شد؟ اینجا میبینیم اینجا ماه هست: از ینواری، فبروری، مارس، اپریل، می، یونی. فعلا ما در یونی هستیم: یولی، آگوستی، سپتامبر، اکتبر، نوامبر، دسامبر. و اینجا هم هفته هاست. سکنین هفته 23ام، 24ام، 25م و فعلا تاریخ 26 است و هفته 26م است. درست شد؟ ای بود جنتری. امروز ما میریم یک چند کلمه در باره شوپر میخوانیم. شوپر چی را میگه؟ خریداری کردن، خرید کردن. یک شوپر پاپریکا. ما میخرم مرچ دلمه. هن شوپر کافه. او مرد میخره کافی. هون شوپر اوست. او زن میخره پنیر. eller hon köper morötter. او میخره زردک. de köper gurka. آنها میخرند بادرنگ. de köper mjölk. آنها میخرند شیر. de köper ägg. آنها میخرند تخم. متوجه باشین اینا از اسم jag, han, hon, de. jag یعنی من یک شخص هستم، اسم است. han یک شخص است، او مرد یک شخص است. hon یک شخص است، او خانم. de آنها اشخاص است، چند نفر است. اول در یک جمله که جور میشه اسم میه، بعد از او چی میه؟ فعل میه. فعل و بعد از او اسم اشیا میه. درست است؟ Vad köper du? Var köper du grönsaker och frukt? میگه از کجا میخری تو سبزیجاتت و میوه‌ت؟ از کدام جای میخری؟ شما میتونین گفته که من میخرم از هر جایی که میخرین. میتونین گفته مثلا من میخرم از مولوانگستوریت. و لیسا برتان میگه که من میخرم از ویلیز. äter du frukt varje dag؟ سوال کرده. اینجا سعی کنین سوالی است و با یک فعل شروع شده جمله. میگه آیا تو میخوری میوه هر روز؟ äter du grönsaker varje dag؟ میخوری همه روزه سبزیجات یا نه؟ سبزیجات همه روزه میخوری یا نه؟ گفته stryk under alla verb på sidan 15. میگه که خواهی مربوط به ما شما نمیشه. köpte du
paprika igår. این صفحه را امروز نمیخوانیم و همچنان این صفحه دیگر که پیشتر ما براتون گفتم این صفحه را هم نمیخوانیم. میریم شروع میکنیم سر کارخانگی خود که در کارخانگی امروز کدام کارا را باید بکنیم. امروز قراره که شما خبر دارین امروز است جمعه. در روزهای جمعه شما از هفتتان چیز کار ندارین، صرف در کارهای خانگیتان زیاد میشه. امروز از فریداگ 26 یونی و اینجا یک QR کد داره که QR کد کار نمیده ولی در جایش لیسا بر شما یک QR کد نو روان میکنه که او را میتونین گوش کنین که یوسف handlar mat. یوسف خریداری میکنه غذای خود. اینجا چی نوشته است؟ عبدوس خیلتر چی را میگه؟ لیسا برتان میگه خیلت بخوانین. خیلت یعنی لوحه را میگه بخوانین. ببینین از مونداگ تا فریداگ از 7 واز میشه تا 21 بجه و از لورداگ تا سونداگ از لورداگ و سونداگ 7 واز میشه و 18 بجه بسته میشه. درست است؟ خب ایره لیسا برتان QR کد نو روان میکنه. این غلط است. اوره که بشنوین اینی تکست برتان میخوانه. اینجا سوالایش هست گفته نر öppnar Abdus på onsdagar. اینجا میبینین بعد از او جواب میدین. نر stänger Abdus på onsdagar و چی وقت بسته میکنه Abdus میگه در روزای چهارشنبه. این هم فریداگ 26 یونی است. جمعه 26 یونی. اینجا QR کد داره. QR کد ها اکثرش غلط است. QR کد های نو براتون لیسا روان میکنن. شما میتونین ببینین. این از هانا handlar mat. بیشتر یوسف handlar mat بود. آله هانا handlar mat. هانا خریداری میکنه غذای خود. از کجا؟ اوینس فود. این لوحش است از مونداگ تا فریداگ. لوحش از 8 بجه تا 24 بجه واز است و در لورداگ و سونداگ از 9 بجه تا 20 بجه واز است. خب ایرام گوش میکنین باز سوالش جواب میدین. نر stänger اورینت فود på helgen. چی وقت میگه بسته میکنه اورینت فود در روزای رخصتی؟ var handlar du mat. میگه از کجا تو خریداری میکنی غذایت؟ نر handlar du mat و چی وقت تو خریداری میکنی؟ کدام وقت روز؟ صبح، شب، کدام وقت؟ فریداگ 26 یونی. ای هم کار امروزتان است. گفته titta och lyssna på filmen många gånger. میگه ببینین و گوش کنین و فیلم چندین مرتبه. اینجا QR کد است. این فیلم است. ببینین چندین مرتبه و گوش کنین. باز اینجا خودتان سکریو نیه اول. اینجا لغتایی را که نو یاد گرفتین یا از این تکست های بالا یا هم از این فیلم که میشنوین میگیرین در این قسمت نشتش میکنین. در اینجا لغتای نو نشته میکنین. اگر میتونستین با زبان مادری ترجمه کنین یعنی در دری ترجمهش کنین اینجا میتونین نشته کنین. اگر نمیتونین باز وسیویدنی یک دفعه در اینجا یک دفعه در اینجا ترجمهش کنین. درست است؟ این هم کارخانگی امروز است. روز جمعه 26 یونی. svara på frågorna. جواب بتین با سوالا. vad gör hon. میگه چی میکنه این دختر؟ var är hon. کجا است این دختر؟ فکر کنم کلش در اینجا در QR کد است. vad handlar hon. چی خریداری میکنه او دختر؟ کدام چیزا رو میخره؟ اینجا چند خط براتون مانده. شاید یک ذره زیادتر تشریح برش باید بکنین. مثلا او خریداری میکنه گوشت با
میوجات، در میوجات مثلا بنان میخره و این میخره و میخره. این هم کارخانگی امروزتان است. فریداگ 26 یونی هور بیتالر هن. چی رقم پیسه خود پرداخت میکنه ای بچه؟ با کورت، کنتنت یعنی نقد، بیتاله پرداخت کردن میگه. با کورت پرداخت میکنه یا پیسه نقد میده. svara på frågorna. Var handlar du? از کجا خریداری میکنی تو؟ vad handlar du؟ و چی را خریداری میکنی تو؟ مثلا که میری برای خوراکت کدام چیزا را خریداری میکنی؟ خب کارخانگیتان اینم قدر بود. خدا کنه فهمیده باشین. روز خوش، وقت خوش. خدا حافظتان.